ها ستون یک خانواده هستند. اینان که میتونن جلوی هر نوع زشتی و فساد رو تو جامعه بگیرن. به طور مثال دزدی. اگر که یک بچه تو خانواده درست تربیت بشه، این بچه دیگه تا آخر عمر دست به دزدی نمیزنه. آفرین. آجی دزدی به این نیست که حتما از دیوار مردم بری بالا. اگه بدی کنی یعنی خوبی رو دزدی کردی. اگه دروغ بگی یعنی صداقت رو دزدی کردی. اگه تهمت بزنی یعنی آبرو رو دزدی کردی. درست میگی. احسن. ما که از دار دنیا 50,000 تومان پول نقد داشتیم، بردیم گذاشتیم بانک مثلا حساب باز کنیم. اونم یه هفته‌ای صندوقو خالی کردن بردن. پسر خالم میگفت یه شب دزد اومد خونمون، منم بلند شدم گفتم دنبال چی میگردی؟ گفت پول. منم گرفتم خوابیدم. اونم گفت حالا که پول ندارید مدمو میبرم. خب بعدش چی طور شد؟ هیچی دیگه. پسر خالش بلند شد خیلی شیک واسه آقا دزده پول کارت به کارت کرد. دزده مودمو گذاشت و رفت.